هل الیک ابن احمد سبیل فتلقا. اینجا دیگه کعبه مقصوده. کعبه یک سنگ نشانی است که ره گم نشود. ملکوت کعبه چیه؟ ملکوت کعبه کیه؟ که تمام مسلمان ها به طرفش نماز میخونن. خود خداست که نمیشه گفت. خدا مجسم نمیشه. خدا نه ملکشه نه ملکوتش. تمام مردم، تمام حجاج و معتمرین همه باید بیان چند دفعه دور این خانه بگردن. همه باید حجر الاسودشو ببوسند. همه باید برن در حجر اسماعیل دعا کنن. همه باید در مقام حضرت ابراهیم نماز بخونن. این چیه؟ منم خدا میدونه تا این سفر نمیدونستم. یعنی اصلا فکر نمی‌کردم. اگه میدونستم شاید تو کتابام اشاره کردم. من رفتم جایی نشستم، طبیعی نشستم اونجا اولش. یعنی شاید ما رو نشوندن کورکورانه مثل کوری که دستش میگیرن میبرن اینجا بشونن. شاید اینجوری یه جایی نشستم که حجر الاسود طرف چپ من بود، طرف به اصطلاح راست من بود. رکن یمانی طرف چپ بود. چون دو تا گوشه این طرف هست، این طرف حجر الاسود، این طرف رکن یمانی. رکن یمانی همون جایی است که حضرت امیر مادر علی ابن ابی طالب وارد شده. این از نظر آدرس ما شیعیان بهتر میفهمیم، الا فضائلی هم داره. و مقابل من اون طرف کعبه حجر اسماعیل، یه همچی جایی شما میتونید تصورش حتی در فیلم ها بکنید. اینجا نشستم، طبیعی بود. خدا میدونه یک دفعه دیدم این حجر الاسود تبدیل شد به یک انسان بسیار به همون بزرگی با عظمت و آقا ولی صلوات الله علیه. این دست همینطور، این حجر اسماعیل رو دیدید مثل یک به اصطلاح مبلیست که پشت سر حضرت قرار بگیره. این دیواره مبل بود. این دستشون اینجوری گذاشتن، این دستشون اینطوری. مردم مثل مورچه دارن دور این کعبه میگردن، دور این کعبه مقصود میگردن و رکن یمانی دست راستشونه. حجر الاسود، این قسمت حجر الاسود دست چپشونه و خود حجر الاسود انگشتری بود که روی دستشون بود. مردم هم دارن میبوسن و همه کور، نمیبینن چیکار دارن میکنن. به حالت عجیبی به من دست داده بود که الان هم وقتی من به کعبه و رو به قبله میرسم اون منظر یادم میاد. از این به بعد من اصلا عادت کرده بودم، گاهی به همراهانم میگفتم من برم پیش رو میشینم. اصلا پیش رو کعبه پیش رو نداره. گاهی بعضیا که جریان رو خودی متوجه شده بودن، چون به 2-3 نفر همونجا از رفقای خیلی صمیمی گفتم، متوجه میشدن کجا من میرم میشینم. کعبه مقصود، این ملکوت. من از اونجا شما انشاءالله همینطور بدونید و آیات قرآن هم دلالت داره. بعد مثل چرز کنم فیلم سینمایی، آیات قرآن و دلائل که کعبه همون ملکوتش همون امام هر زمانی است که از علی ابن ابی طالب شروع شده. وقتی که علی در اونجا متولد شد، ملکوتش مثل و نفخت فیه من روحی وارد شد و یکی که از امام زمانهای مختلف در جای این ملکوت این کعبه بودن تا امروز حضرت ولی عصر. و ملک و ملکوت وقتی یکی بشه انشاءالله ظهور خواهد که از همونجا هم ظهور خواهد شد. الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح، المصباح فی زجاجه، زجاجه کأنها کوکب دری یوقد من شجرة مبارکة زیتونة
لو شرقیت ولا غربیه یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار نور علی نور. من همین جمله آخرش رو نقل میکنم، روایت هم داره. اگر ناری او رو مس نکنه که الان داره نار ظلم و ستم در دنیا این نور رو مس میکنه، اگر این نباشه نور علی نور، که منظور در روایت هست که نور علی نور امام زمان صلوات الله یهدی الله لنوره من یشاء. بعد میفرماید فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه. بعد میفرماید رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. اینا رو من بخوام تفسیر کنم براتون، تطبیق بکنم با این مطلب خیلی طول میکشه.